اینکه یاد بگیری که چطور یاد بگیری یا در حقیقت یادگیری یکی از اون مهارت‌هاییه که هیچ کس به ما یاد نده، نه تو مدرسه نه تو دانشگاه. اما اگه دنبال یه رشد قابل توجه توی تمام جنبه‌های زندگیت هستی، حتما باید این مهارت رو بلد باشی. من خودم وقتی دانشجو بودم با این مفهوم آشنا شدم و یه وقت خیلی زیادی رو برای یادگیری این مفهوم گذاشتم و بعدش فهمیدم که اینطوری میتونم دانشجو پروداکتیو تری باشم، زمان کمتری برای درس خوندن اختصاص میدم ولی نتیجه بهتری میگیرم و خب چون که تایم بیشتری داشتم رفتم و مهارت‌های مرتبط با رشته‌ام رو یاد گرفتم و همچنین میتونستم سر کار برم. الان که دیگه درس و دانشگاه تموم شده و من امتحان خاصی ندارم که بخوام خودم رو براش آماده کنم، ولی این مسیر یادگیری رو متوقف نکردم. یعنی همه ما اگه میخوایم توی مسیر رشد باشیم باید همیشه در پروسه یادگیری یه مهارت جدید باشیم، همیشه خودمون رو در معرض یادگیری قرار بدیم و منم همینطور بودم و همین الانم دارم تلاش میکنم که مفاهیم جدید یاد بگیرم، مهارت‌های جدید یاد بگیرم و بلد بودن این که چطور یاد بگیرم یا همون داستان یادگیری خیلی بهم کمک کرده. حالا تو این ویدیو قراره بهت 9 تا نکته بگم که به کمک این 9 تا نکته تو میتونی هر چیزی رو در سریع ترین زمان ممکنش یاد بگیری. بریم سراغ نکته اول. نکته اول چیه؟ نکته اول اینه که تبرتو تیز کن. آبراهام لینکلن یک جمله خیلی خوب داره و اون اینه که اگه به من 6 ساعت زمان بدید که یک درخت قطع کنم، 4 ساعتشو صرف تیز کردن تبرم میکنم. این جمله داره به اهمیت آمادگی قبل از انجام یک کار میپردازه. یعنی به ما میگه که اگه تو میخوای یک کاری انجام بدی باید یه بخش خیلی زیادی رو صرف آماده کردن خودت کنی. برای یادگیری هم آمادگی یه مرحله ضروریه. بیا با این مثال دربارش صحبت کنیم. فرض کن که میخوای پیانو یاد بگیری و یک کلاس پیانو ثبت نام کردی. اگه که تو قبل از کلاس پیانو بری تو اینترنت سرچ کنی، یه چند تا ویدیوی آموزش پیانو ببینی، یه چند تا قطعه موسیقی گوش بدی، یه چند تا مقاله درباره پیانو و آموزش پیانو بخونی و یه ذره آماده تر وارد کلاس بشی، تو ذهنت آماده تره، پس یادگیری روندش سریع‌تر طی میشه. پس اگه دنبال این هستی که خیلی بهتر و سریع‌تر مفاهیم کلاس رو درک کنی، خوبه که قبلش آمادگی داشته باشی برای مفاهیم اون. دومین نکته اینه که یه کمکی مثل عصا برای بهتر کردن تمرکزت پیدا کن. مثل یه عصا از یه کمکی استفاده کن که متمرکزتر باشی. خب ما اینطوریم که وقتی میخوایم یه مهارت جدید یاد بگیریم تمرکزمون از حالت عادی کمتره و هی ذهنمون میپره. در حقیقت متمرکز شدن اول هر کاری سخته، این فقط برای تو نیست، برای همه ماست. اما اگه متمرکز بشیم مغزمون خیلی عملکرد بهتری داره و ما به عنوان کسی که میخوایم یه مهارتی یاد بگیریم باید دنبال یه روش‌هایی باشیم که این تمرکز به زندگی ما برگرده و ما بتونیم متمرکزتر یه کاری رو شروع کنیم. 2 تا راه هست برای اینکه تو متمرکزتر بشی. اولیش قانون 5 دقیقه است. قانون 5 دقیقه چیه؟ قانون 5 دقیقه اینه که فرض کن تو میخوای یه کاری رو شروع کنی و الان حس و حالش رو نداری. فقط چیکار کن؟ فقط بیا این کار رو 5 دقیقه، نه بیشتر، فقط 5 دقیقه انجام بده. بعد 5 دقیقه تو دیگه مجبور نیستی این کار رو ادامه بدی. تو این کار شروع میکنی، 5 دقیقه انجام میدی و توی بیشتر اوقات تو بعد از 5 دقیقه هم کار رو ادامه میدی. میدونی چرا؟ چون سخت‌ترین قسمت یک کاری شروع کردنشه. تو دیگه اون مرحله سخت رو پشت سر گذاشتی و این قانون خیلی میتونه بهت کمک کنه، خصوصا وقتی که رو مود انجام یک کاری نیستی یا اینکه فکر می‌کنی متمرکز نیستی. اون 5 دقیقه اول تمرکز رو جمع کنی، بعد کم کم ذهنت جمع میشه و روی اون موضوع میتونی متمرکز بشی. دومی راه حل که خیلی راه حل ساده‌ای شاید به نظر بیاد و همه ما میدونیم ولی هیچ کدوم انجام نمیدیم، اینه که از این گوشیام کمتر استفاده کنیم. گوشی منبع اصلی از بین بردن تمرکزه.
اگه میخوای کاری انجام بدی و به تمرکز خیلی زیادی نیاز داری، یا اینکه مثلا میخوای کار جدید شروع کنی و الان ذهنت هی داره پرش میکنه و متمرکز نیستی، گوشیتو بردار و یه اتاق دیگه. اگه که توی سر کاری و این کار برات ممکن نیست، گوشتو بذار توی کشو، یه جایی بذار که توی معرض دیدت نباشه. اینطوری به قول میدم که تمرکزت خیلی بیشتر میشه. نکته بعدی اینه که فرصت هایی برای خودت پیدا کن که بتونی توی اون موضوع خودتو غرق کنی. حالا یعنی چی؟ شنیدی که میگن وقتی میخوای تو تایم کم یه زبان جدید یاد بگیری، بهتره که ورودی هایی که به مغزت میدی به اون زبان باشه. با این مثال بیا به توضیح بدم. فرض کن که تو میخوای توی مدت زبان کم زبان انگلیسی یاد بگیری. بهترین روشش چیه؟ اینه که تو ورودی هایی که به مغزت میدی همه به زبان انگلیسی باشه. فیلم میبینی به زبان انگلیسی باشه، کتاب میبینی به زبان انگلیسی باشه، با دوستات چت میکنی به زبان انگلیسی باشه، کتاب میخونی به زبان انگلیسی باشه. همه اینها، این ورودی های مغزت به زبان انگلیسی وقتی باشه، تو داری خودتو غرق میکنی در دنیایی که همه زبانهاش انگلیسیه و اینطوری خیلی سریعتر روی اون زبان مسلط میشی. حالا بیا این مثال رو با موضوعی مثل برنامه نویسی توضیح بدیم. فرض کن که تو میخوای توی مدت زمان کم تبدیل به برنامه نویس بشی. برای این کار بهترین روش که تو بتونی خودت تو برنامه نویسی غرق کنی اینه که پروژه انجام بدی. انجام دادن پروژه تو رو با یه سری چالش های مواجه میکنه که تو مجبوری یه سری کانسپت های جدید رو یاد بگیری یا به یه سری ارورای جدید میخوری و اینطوری تو غرق میشی در تب‌های کروم و صفحات استک اورفلو، دنبال این میگردی که جواب اینها رو پیدا کنی و چون مجبوری پروژه رو انجام بدی، توی یک زمان خیلی کم به صورت فشرده داری یک سری مفاهیم جدید رو یاد میگیری و سریعتر این روند یادگیری طی میشه. چرا؟ چون تو خودتو در موضوع غرق کرد. یه جمله دیگه بگم و بریم سراغ نکته بعدی. باید بتونی منطقه امن تو رها کنی و خودتو غرق اون موضوع یا مهارت کنی. الان با خودت فکر کن، میخوای چه مهارتی رو یاد بگیری یا در حال یادگیری چه مهارتی هستی؟ چطوری میتونی خودتو تو این موضوع غرق کنی؟ باید پیدا کنی اون راه حلشو. بریم سراغ نکته بعد. نکته بعدی اینه که نقاط ضعف تو پیدا کن و اونا رو دریاب. یعنی چی؟ من خودم وقتی که میخواستم برنامه نویسی یاد بگیرم، خب خیلی سال پیش من برنامه‌نویسی رو با C++ یاد گرفتم و با اولین مفهومی که خیلی باش درگیر شدم دستور فور بود. اگه شما حالا برنامه نویس نیستید و این ویدیو رو دارید میبینید، بهتون بگم که دستور عجیب غریبی نیست. یه چیزیه که همیشه توی همون قسمت مثلا قسمت پایتون مقدماتی یا مثلا C++ مقدماتی، تو قسمت برنامه نویسی مقدماتی، یعنی چیز سخت و پیچیده‌ای نیست. ولی من با مفهومش درگیر بودم و احساس میکردم این اون نقطه ضعف منه. حالا من چیکار کردم؟ من اومدم دقیقاً زوم کردم روی این موضوع، زوم کردم روی دستور فور. تمام تمرینایی که من کمک میکرد این مفهوم بیشتر یاد بگیرم، مسلط‌تر بشم روی انجامش، تمام اینا رو شروع کردم به حل کردن و الان به جایی رسیدم که وقتی که میخوام برنامه نویسی به کسی یاد بدم، این مفهوم رو از همه بهتر میتونم بیان کنم. کاری که تو باید بکنی چیه؟ اینه که نقاط ضعف تو پیدا کنی، روی اونا تمرکز کنی و بر اساس نقاط ضعفت یه سری تمرین‌هایی پیدا کنی که به تو کمک کنن این نقاط ضعف رو تبدیل کنی به نقاط قوت. خب این خیلی وسوسه انگیزه که وقتی تو داری برای امتحانی میخونی از اون اول کتاب شروع کنی و اون مفاهیم بخونی که از قبل بلدی، اما تو این روند مطالعه تو هیچ یاد نمیگیری، هیچ چیز به اون مفاهیمی که تو بلدی اضافه نمیشه. وقتی روند تو وارد پروسه یادگیری میشی که دقیقاً تمرکز کنی روی نقاط ضعفت و یه سری تمرین‌های فشرده در زمان محدود رو انجام بدی و اون نقاط ضعف رو تبدیل کنی به نقاط قوت. نکته بعدی اینه که خودتو تست کن یا همون خودآزمایی. در حقیقت یه مفهومی هست به نام یادآوری فعال. توی مفهوم به ما میگه که ما با قرار دادن یه سری اطلاعات تو مغزمون چیزی یاد نمیگیریم. وقتی اون اطلاعات از مغزمون خارج میشه، پروسه یادگیری ما تکمیل میشه.
تا حالا شده که یه درسی رو بخونید و بعد یه مدت اون درس رو فراموش کنید؟ این به خاطر چیه؟ به خاطر اینکه شما فقط درس رو خوندید ولی اون درس رو امتحان ندادید یا چیزهایی که خوندید از ذهنتون خارج نشده. به عنوان مثال وقتی تو یک کتابی رو میخونی و درباره این کتاب با کسی صحبت نمی کنی یا خلاصه ای از این کتاب نمی نویسی، ممکنه این کتاب زودتر یادت بره. اما وقتی این کتاب رو خوندی و بعد از پایان این کتاب، حالا چند روز بعد از پایان مطالعه این کتاب، تو خلاصه از این کتاب به یه نفر میگی یا برای خودت یه خلاصه یادداشت میکنی، مفاهیم این کتاب مدت زمان بیشتری توی ذهنت میمونه. چرا؟ چون اون اطلاعات تو مغزت قرار دادی و بعداً اون اطلاعات رو از مغزت خارج کردی. در حقیقت یادگیری زمانی کامل نمیشه که تو اطلاعات رو در مغزت ثبت میکنی، زمانی کامل میشه که اون اطلاعات رو بازیابی میکنی. زمان بازیابی اطلاعاته که روند یادگیری تکمیل میشه. یه پرانتز باز کنم بین این نکته و نکته بعدی. یه مفهومی وجود داره به نام دشواری مطلوب. میگه وقتی تو میخوای یه مهارت جدیدی رو یاد بگیری، باید سطح دشواری و مهارت در حد سطح دشواری مطلوب باشه. یعنی نه اون مهارت خیلی برات سخت باشه نه خیلی آسون باشه. بیا یه مثال برات بزنم. فرض کن که تو میخوای توی رقابت تنیس شرکت کنی و قبلش باید خودتو آماده کنی. میخوای بری تمرین تنیس انجام بدی و 2 تا حریف تمرینی داری. یه دونش راجر فدرره، یکی از بزرگترین تنیسورهای دنیا، یه دونش یه بچه 10 ساله است که یه هفته از تنیس رو شروع کرده. به نظرت رقابت با کدوم یکی از این 2 نفر یه چیزی به تو یاد میده و یه روند یادگیری رو در ذهن تو ایجاد میکنه؟ جواب اینه که هیچ کدوم. تو وقتی با یه بچه 10 ساله بازی میکنی، در حقیقت داری یه کار خسته کننده انجام میدی که هیچ چیزی به تو اضافه نمیکنه. چرا؟ چون این بازی خیلی برای تو ساده است و تو قطعا میتونی این آدمو ببری. و وقتی تو با راجر فدرر هم بازی میکنی، بازم چیزی به تو اضافه نمیکنه، چون بازی با کسی که یکی از آدمای مطرح تنیس تو جهانه هم کار خیلی سختی، یعنی دشواریش از حد مطلوب گذشته و کار به شدت سختیه. توی هر دوی این ماجرا تو اصلا وارد پروسه یادگیری نمیشی و هیچ نکته جدیدی یاد نمیگیری. حالت ایدئال اینه که تو با کسی بازی کنی که توی سطح خودت یا کمی از خودت بالاتر باشه. اینطوره که تو وارد یه مسیر یادگیری میشی و میتونی خودتو قبل از مسابقات آماده کنی. نکته بعد اینه که به طور منظم فیدبک بگیری. شاید فیدبک یه کلمه‌ای باشه که اول کار تو رو مضطرب کنه. اگه تازه یادگیری یه مهارتی رو شروع کردی، اصلا سراغ فیدبک های انتقادی و سازنده نرو. چرا؟ چون ممکنه تو ذوقت بخوره و دیگه یادگیری و مهارت ادامه نده. اما اگه یادگیری یه مهارت برات خیلی جدی شده و به صورت خیلی جدی میخوای یه چیزی رو یاد بگیری، باید دنبال فیدبک های سازنده و انتقادی باشی. اصلا دنبال این نباشی که کسی ازت تعریف کنه، چون تعریف کردن هیچ چیز جدیدی به تو اضافه نمیکنه. تو باید از آدما فیدبک انتقادی بگیری، نقاط ضعف تو پیدا کنی و روی اون نقاط ضعفت کار کنی. برای فیدبک گرفتن بهترین گزینه داشتن منتور بهت کمک میکنه که توی یه تایم فشرده، به صورت فشرده به تو مدام فیدبک میده و تو میتونی مدام نقاط ضعف تو پیدا کنی و اون نقاط ضعف تو بهبود ببخشی یا در حقیقت تبدیلش کنی به نقطه قوت. نکته بعدی اینه که بیشتر از اون چیزی که لازمه یاد بگیری. وقتی تو میری سراغ یادگیری یه مهارت جدید، فقط نه دنبال این که اون مهارت رو یاد بگیرن و تموم. سعی کن وارد عمق قضیه بشی. سطح یاد گرفتن بهت کمکی نمیکنه. شاید اول کار تو با اون آدمی که سطح یاد میگیره تفاوتی نداشته باشی، اما در نهایت بعدن که میری سراغ یادگیری مفاهیم مرتبط با اون موضوع، میبینی که تو خیلی آسونتر و سریعتر یاد میگیری. وقتی تو بیشتر از اون چیزی که لازمه یاد میگیری، توی یادگیری های بعدیت سرعت میبخشید. توی یادگیری های بعدیت کار خودتو آسون تر میکنی. وقتی تو بیشتر از اون چیزی که لازمه یاد بگیری، توی یادگیری های بعدیت کار خودتو آسون تر میکنی. نکته بعدی چیه؟ نکته بعدی اینه که مرور کنی. یه مفهومی وجود داره به نام منحنی فراموشی. میگه تو هر چیزی رو که بخوای یاد بگیری، بعد یه مدت از ذهنت میره، در حقیقت کلا از ذهنت پاک میشه. چطوری میتونی اون مفهوم رو توی ذهنت تصویر کنی؟ که توی یه فواصل مختلف اون موضوع رو دوباره دوره کنی، دوباره مرور کنی.
فرض کن اگه یه بچه توی 5 سالگی زبان آلمانی یاد بگیره و 10 سال از اون زبان استفاده نکنه، با اون زبان صحبت نکنه، این بچه توی 15 سالگی یک کلمه هم نمیتونه آلمانی صحبت کنه. تو وقتی میخوای یه مهارت جدید یاد بگیری باید توی فواصل مختلف اونو تکرار کنی. مثلا فرض کن یه قطعه یاد گرفتی موقع آموزش پیانو و میخوای این قطعه تو ذهنت تصویر بشه، همون روز اون قطعه رو تمرین میکنی، روز بعدش، 3 روز بعدش، 6 روز بعدش، 2 هفته بعدش، 1 ماه بعدش، 3 ماه بعدش، 6، همینطوری. این چیزی که دارم میگم فقط یه فواصلیه. این منظورم نیستش مثلا اول 1 روز، بعد 2 روز، بعد 6 ماه و اینطوری نیست. خب این یه توضیح مفصل تر داره که حالا نمیخوایم مثلا وارد اون قضیه بشیم. منظورم اینه که مدام مرورش کنی، وارد خودتو درگیر این کنی که مدام بهش سر بزنی و اینو توی ذهنت تثبیتش کنی. نکته اینو میخوام تو بهم بگی. فرض کن که قراره یه مهارت رو توی سریع‌ترین زمان ممکن یاد بگیری. ترفندت برای یادگیری این مهارت چیه؟ ممنون که تا اینجا این ویدیو همراه من بودید. اگر این ویدیو رو دوست داشتید لایک و کامنت یادتون نره. من دوباره برگشتم، یه مقدار ویدیوها رو قرار متفاوت تر داشته باشیم و از این بعد هر هفته ویدیو خواهیم داشت و خوشحال میشم که اگر این ویدیو رو دوست داشتید حتما کامنت بذارید و بهم نظرتون رو بگید و اینکه اگر کانال من هنوز سابسکرایب نکردید حتما سابسکرایب کنید. مراقب خودتون باشید. تا ویدیو بعدی، خداحافظ.